میایم در مینوی فایل بکاپ و کرییت لوکال بکاپ. این انتخاب میکنیم که آنلاین بکاپ است که لوکال بکاپ. آنلاین هست که اگر ما کدام ورژن آنلاین کویکبوک خریده باشیم بکاپ خود آنلاین میگیریم، برای ما اسپیس میده و آدمون چی میگیریم. اما فعلا هم لوکال هستیم، در اینترنت کانکت نیستیم و کامپیوتر ما لوکال است، ما لوکال بکاپ چی میکنیم کرییت میکنیم. نکست. این برای ما نشان میده چی نه که در کجا میخوایم بکاپ خود سیو کنیم. به او خاطر جایش انتخاب میکنیم. در براوز میریم و اینجا کدام درایو انتخاب میکنیم. درست است؟ درایو دیتا وان درایو ای انتخاب میکنیم. اوکی. ای کاماند که از برای ما نشان میده که add the date and time of backup to the file name. ای را انتخاب کنیم. تاریخ برای ما در خود بکاپ نشان میده وقتی که ما نام بکاپ خود سیو میکنیم و تایمش هم نشان میده. ای بهتر است که باشه. به می خاطر در بین قوس ناشته کرده ریکامندد. به خاطر از این که ما بکاپ میگیریم، مهمترین چیز در بکاپ به ما همیشه است که بکاپ ما چی وقت گرفتیم. ما مثلا بکاپ امروز میگیریم، هر روز بکاپ میگیریم برای کمپانی خود، به خاطر کامپیوتر ما نسوزه یا کدام مشکل نشه باید یک اکسترنال هارد درایو داشته باشیم. وقتی که بکاپ میگیریم در اونجا باید سیو کنیم باز کاپیش، که اگر کامپیوتر ما میسوزه مثلا یا خراب میشه یا ویروس میزنه کمپانی ما از بین نره، زحمت ما از بین کل دیتا ما دو سیو باشه. چونی سرور ما تمام تون کار میکنیم مثلا دایمه، یعنی کامپیوتر سرور می باشه، به او خاطر بکاپ میگیره. او در درایو علاوه پیش ما سیو می باشه. اگر ما یک ماه یا دو ماه یا سه ماه یا یک سال یا 2 سال کار کرده باشیم، بکاپ ما باید با دیت باشه که اگر در کمپانی ما کدام مشکل میاد ما بکاپ لیتست بکاپ چی کنم امور ریستور بکنیم. اما اگر دیت نداشته باشه بر ما معلوم نمیشه که بکاپ چی وقت است. اگر ما از یک ماه پیش ریستور کنم در یک ماه که ما کار کردیم دیتا کلش از بین میره. به این خاطر بکاپ مهم است. درست است؟ ما در بکاپ دیت اند تایم انتخاب میکنیم. بعد از این میایم limit the number of backup copies in the folder. در این فولدر که ما میخوایم بکاپ کمپانی خود را سیو کنیم، اینجا برای یک لیمیتیشن میدیم که تا چند بکاپ ما در این فولدر داشته باشیم. اینجا بای دیفالت 3 نوشته است. 3 به این معنی وقتی که ما مثلا بکاپ امروز میگیریم، فردا میگیریم و پس فردا میگیریم. پس تر فردا وقتی که بکاپ کمپانی خود میگیریم، امو ایرلیست بکاپ چی میکنه؟ از بین میبره. امو سابقه را اولدست از بین میبره و ایرلیست میمونه. باز میخوام یک بار دیگه ریپلیس کنم، یعنی 3 بکاپ برام در سیم فولدر نگاه میکنه. اما اینو ما میتونیم که با ده بکاپ مثلا محدود بسازیم. اگر میخوایم که غیر محدود شه ایران تک کنین او چی میباشه غیر فعال باشه، هر قدر بکاپ خواسته باشین یک فولدر ما حفظ کرده میدونیم، پیش خود نگه داشته میتونیم. به او خاطر چی میکنیم؟ این تک مارک میکنیم و این انتخاب میکنیم تا 10 بکاپ میگیم بر ما نگاه. از 10 زیاد چیزی که به دردم نمیخوره. صحیح؟ 10 بکاپ میگیم بر ما نگاه. اینجا برای ما چی نشان میده؟ میگه remind me to backup when I close my company file every 4 time. یا هر تایم خود ما خواسته باشیم. میگیم هر بار که ما کمپانی خود کلوز میکنیم و پس اوپن میکنیم، کلوز میکنیم و پس اوپن میکنیم، اگر 4 مرتبه رخ میده، در مرتبه پنجم برای ما یک مسیج بده، یک ریمایندر بده که کمپانی ته بکاپ شوی. درست است؟ این میشه که ما محدود بسازیم با دو بار مثلا، یا میشه که محدود بسازیم با 5 بار. وقتی که 5 بار کمپانی خود ما کلوز کنیم پس اوپن میکنیم، باز برای ما مسیج میده دفعه پنجم که باید ما بکاپ بگیریم، یک ریمایندر برای ما میده، به خاطر که از یاد ما و دیتا ما لاس نشه، از بین نره. این انتخاب میکنیم مثلا این نوشته میکنیم با 4 بار. 4 بار وقتی که ما کمپانی خود کلوز میکنیم پس اوپن میکنیم چی میشه؟ بکاپ گرفته میشه و اوکی را انتخاب میکنیم. حالا برای ما چی میگه؟ چنج لوکیشن یا اون لوکیشن صحیح است. ما میگیم یوز دیس لوکیشن، همین لوکیشن که ما انتخاب کردیم این لوکیشن چی است؟ صحیح است. و سیو ایت ناو انتخاب میکنیم که حالا ما میخوایم چی کنیم؟ سیو کنیم. در کجا میخوایم سیو کنیم؟ دیتا رو انتخاب کرده بودیم، حالا کدام فولدر میخوایم بکاپ خود سیو کنیم. درست است؟ در کدام فولدر میخوایم بکاپ خود سیو کنیم؟ در کدام فولدر باید سیو کنیم؟ رئیس باید در خود کمپانی ما باشه، در ایشین اطلس کانستراکشن کمپانی باشه. در یک ما یک کمپانی فایل داریم. درست است؟ در یک فولدر نو جور میکنیم به نام چی؟ به نام صحیح است. تمام بکاپ های خود در اینجا چی میکنیم؟ سیو میکنیم. حالا شما ببینین کمپانی نام کمپانی ما هست و بکاپ فبروری 24 2015 ساعت چند است؟ 5:16 پی ام. این برای ما نشون میده. و کیو بی backup. QBB یعنی چی است؟ اکستنشن Quickbook backup. Save. Use this location.
حال تا امروز که ما هر قدر کار کردیم امی تمام این کپی میکنه در یک فایل. وقتی که در یک کامپیوتر دیگه کویک بوک اینستال باشه دیگه ضرورت ما نداریم که در اون کامپیوتر بریم با کمپانی فایل جور کنیم، با چارت اکانت جور کنیم، با اینترنت را سر کنیم. نه، فقط امی چیزی میگیریم، امی فایل میگیریم، در اون ریستور میکنیم و اون بر ما بکاپ چی میشه؟ بکاپ ما ریستور میشه و امی کمپانی ما در حالت فعلیش در اون کامپیوتر چی میشه؟ جور میشه، کرییت میشه. بکاپ ما گرفته شد. all the bench ما کدام لپتاپ است که کمپیوتر هم داشته باشه باز ریکاردینگ هم کنیم، درس هم بخونیم. کمپیوتر کدام تایتل اینستال کردین یا نکردین؟ کسی اینستال کرده؟ سافت ویر داری اینستال میکردی و جوان از خودت کار میده. با اینستال خیر است، ما کمک درس میخونیم باز او ریستور میکنیم. یعنی یک پورت در کجا من بتی کویک بوک اینستال کردی در کامپیوتر؟ کویک بوک اینستال داری او کمپیوتر هم میشته؟ ریزیوم درس ما پارچه‌دار در بود، رایت؟ اینتربل خوانده بودیم یعنی اینتربل پیبل نکرده بودیم. میم در پارچه‌دار در دراپ شیپ رو من پرسان کردم. خب دراپ شیپ توی است که امی چیزی را که ما میخریم این به مسئولیت شباهتی کی چی میکنیم میسپاریم، کی کار باید کی بکنه. مثلا اگه ما خریداری میکنیم ایرا کدام باهودی کدام وندر میمونیم، کدام وندر باید انتقال بده بر ما بیاره، یا کدام شپمنت کمپانی می باشانی، و یا هم کدام امپلوی خود ما است. میبینیم وندر و امپلوی است، کدام امپلوی خود ما است که مواد بر ما انتقال میده، و یا هم ادر نیم است که کسی دیگه است که میخواد بر ما چی کنه انتقال میده. ایرا ما از کی میخریم و کی میدیم؟ نه پارچه‌دار داره، پارچه‌دار فعال میشه. خب اون فعال میشه در چی برو در ادیت برو، مینو ادیت، preferences و در item ان چی برو inventory، در اونجا inventory رو فعال میشه. صبر فعال شد اومدن. نتورک میشه همین تو می باشه. پارچه‌دار داره که است او را میشه دیپارتمنت پروکیورمنت انتری میکنه. این نیست که پارچه‌دار دارم در فایننس چی شوا ناشتا شوا و در فایننس انتربل شوا در فایننس خریداری شوا. فایننس کی کار نمیکنه. فایننس چی میکنه؟ بلایز رو ترک میکنه، پیمنت میکنه. فایننس که پیمنت اصلا سر کار داره که چقدر ما باید برای پیبل هستیم، چی وقت باید پیمنت کنیم، اسکیجول پیمنت برای جور میکنه، این کارا رو میکنه. ادوانسز رو ترک میکنه. اما دیپارتمنت خریداری یا پروکیورمنت این دیپارتمنت چی میکنه؟ این دیپارتمنت پارچه‌دار کرییت میکنه. این خود لینک میباشه نه در شیر فولدر اینا مندازین برای هر نفر یک یوزر جور میشه و پروکیورمنت دیپارتمنت و پارچه‌دار کرییت میکنه. پارچه‌دار رو جور میکنه، اپرووالش میگیره، باز در فایننس میکنه پارچه‌دار و ادوانس میگیره. پیسه اول ادوانس میگیره چون در پارچه‌دار قیمت استیمیت میباشه، تخمینی میباشه نه. به این خاطر ادوانس میگیره، خریداری نمیکنه. هنگام خریداریش پورا است کرده بلا جوره می و پیش فایننس افسر کلیرنس خود میکنه. اگه پیسه از از گشته بود پیسه اضافه میگیره، اگر اضافه مانده بود پیسه را پس ریفند میکنه. بعد از او بازی انتربل میشه و پیبلش باز فایننس افسر میکنه. حالا ما اینو میخوانیم. ما شما ادجاستینگ پارچه‌دار رو نخوندیم، امروز باید بخوانیم. صحیح
بیاین خیلی توجه کنیم. بیاین توجه کنیم. سایک ما چی میکنیم؟ ما این نام از پارچه‌دار جور کرده بودیم. فعلا ما تمپلیت ببینیم. تمپلیت ما یک نوع پارچه‌دار داریم. ما میخوایم دو نوع جور کنیم. یکی این باشه، یک پارچه‌دار دیگر خود ما دیزاین کنیم، یک نمونهش جور کنیم. درست است؟ یکیش به نام اپرووال پیو باشه، دیگه‌اش به نام چی باشه؟ ادجاستینگ پیو باشه. اپرووال ما وقتی دیت میگیریم میریم اپرووال منیجر خودم میگیریم و دو قیمت تخمینی می باشه. اما بعد از اینکه خریداری شد بلا بر ما ورده شد دو ادجاستینگ میکنیم و بعد از اون ادجاستینگ انتری برای پاس میکنیم، اینتربل میشه و پیبل میشه. درست است؟ همین کار حالا ما شما میکنیم. مین د فورماتینگ و کاستماایز دیتا لیاوت و بیسیک کاستمایزیشن manage template copy. درست است؟ کپی. اینجا ما میخوایم فعلا هم یک داریم، کاستم پارچه‌دار داریم. اینو میخوایم کپی. یک کپی میشه. هر کار کپی کار داشته باشیم میشه که ادجاستینگ هم از همین جور کنیم، گود ریسیو نوت هم از همین جور کنیم، مشکل نیست. اینو کپی کردیم. حالا میخوایم این رینیم کنیم. ببینید این اپرووال پیو است که در این لوگوی کمپانی ما هست و نامش هم اپرووال پیو است. اینیم چنج میکنیم. این کاستم چنج میکنیم به چی؟ به اپرووال پی او که اپرووال دوم میگیریم. درست است؟ و بعد از اون میایم در کجا؟ در کپی. کپیش انتخاب میکنیم. این به نام چی باید داشته کنیم؟ آفرین، ادجاستینگ پیو. درست است؟ حال ببین فقط نامشان تغییر داره. این ادجاستینگ است و این اپرووال است. اما در ادجاستینگ وقتی که میبینیم که در اینجا اپرووال نوشته است، اینجا میبینین دیت چیزاش در سیم است، در دوش سیگنیچر است. در حالی که در اپرووال در ادجاستینگ انتری اپرووال ضرورت نیست، ما اپرووال پروژکت منیجر بگیریم. پروژکت منیجر خب اپرووال ضرورت است پورا باید چی کرده باشه؟ اپروو کرده باشه. ادجاستینگ انتری وقتی که پاس میشه فایننس منیجر یا خود اکاونتنت یا فایننس آفیسر، کسی که مسئول است، او صلاحیت داره که اگر دو مثلا 500 افغانی تا بالا میشه رو امضا کنه به امضای خود، یا او اوور اکسپنس باشه یا اندر اکسپنس باشه، او را خودش میتونه که ادجاست کنه. اما اگر زیاد میباشه مثلا 10000 15000 تفاوت میکنه در یک خریداری، و در اون صورت ضرورت است که اپر منیجمنت باید چی شود؟ امضاش گرفته شود. به این خاطر باید ما این تغییرات بیاریم. ادجاستینگ انتخاب میکنیم، اوکی، و لیاوت دیزاینر. در لیاوت دیزاینر میم اینجا اول سیگنیچر از بین میبریم. این سیگنیچر ها رو ما اد کرده بودیم. درست است؟ اینه دلیت و دلیت و دیو دیتش هم از بین میبریم. فقط همین تاریخ هم میمونیم خلاص. درست شد. اما این نمیشه از کجا تغییر باید بدیم؟ نامش باید از کجا تغییر بدیم؟ این رو اوکی میکنیم و اوکی. از این باید تغییر بدیم، یعنی از هیدر. این خود هیدر است. این یا اپرووال به چی تبدیل میکنیم؟ به adjusting. اوکی. دیگه هر چیز میمونیم در سیم. دیو دیت از بین میبریم. دیگه چیزایی در سیم میمونیم. نمبر نداریم دیگه. نمبر خود اینی باید داشته باشیم. یا نمبر داریم. دیروز دیزاین کرده بودیم. یعنی کلاس چیم از بین میبریم. نو جای میگیریم. اوکی. حال ببینید قبلا ما یکی داشتیم، حال دو تا داریم، اپرووال و ادجاستینگ. به همین ترتیب اگه شما ضرورت داشته باشید میشه که برای هر پروژهتون یک پارچه‌دار خاص دیزاین کنید. برای هر پارچه‌دار یک لوگوی خاص همون پروژه را شما دومی چی کنین جا بدید. این فقط یک این مقصد مثال کار میگم، نمیشه که زیاد چی کنید. این شما یاد بگیرید. میم اپرووال پیو پاس میکنیم. ببینید اپرووال اتومات اینجا اپرووال میاد. اما وقتی که ادجاستینگ انتخاب میکنیم ادجاستینگ میاد. درست است؟ ما اول اپرووال پیو پاس میکنیم. اپرووال و در وندر نام چی انتخاب میکنیم؟
local vendor. Main office. امروز تاریخ چنده؟ اوکی. ببینید شارتکت چیه؟ شارتکت چی؟ شارتکت دیت. ببین دیت چقدر با آسانی چنج میشه. خواسته باشیم یک روز تغییر بدیم، یعنی من خواسته باشیم زیاد کنیم، این نه. من خواسته باشیم یک هفته رو تغییر بدیم، من خواسته باشیم یک هفته رو زیاد کنیم. میل براتون در اسکرین میگم که اونجا باز نوشتم شد. من خواسته باشیم یک ماه رو تغییر بدیم، بس ماه تغییر میکنم. بسیار با آسانی. حالا براتون میگم. داور بیم که ثبت شه و معلوم شه. درست است؟ اگر منفی رو ما کلیک کنیم، منفی را، درست است؟ منفی را اگر کلیک کنیم یک روز بر ما چی میکنه؟ کم میکنه. تاریخ زمان که تاریخ باشیم. اگر مثبت کلیک کنیم، مثبت علامه مثبت بزنیم یا علامه مساوی را، این چی میکنه؟ یک روز زیاد میکنه تاریخ. اگر تاریخ 6 باشه 7 میسازه، اگر 7 باشه 8 میسازه. همین تو در پایین منفی و مثبت علامه دیگه که است، این علامه چی میکنه؟ یک هفته کم میکنه تاریخ ما را. یک هفته یعنی 7 روز. و اگر علامه دوم ناشته کنیم که برعکس از در پهلوی عزیز، یک هفته بر ما چی میکنه؟ تاریخ زیاد میسازه. به همین ترتیب این علامه را اگر کلیک کنیم، یک ماه یعنی 30 روز یا 28 روز، 1 month است، یعنی یک ماه زیاد میسازه. و برعکسش اگر این علامه را کلیک کنیم چی میکنه؟ یک ماه کم میکنه. این شارتکت است، کار شما را آسان میسازه. صحیح است؟ حالا شما ببینید این کار ما بکنیم. اینجا میم در دیت، درست است؟ کارمی دیت در دیت میم. ببینید حالا تاریخ چند است؟ 5 مارچ است. صحیح است؟ ما اگر علامه منفی کلیک کنم 4 مارچ میشه. ببینید 3 مارچ میشه، 2 مارچ میشه. اما اگر علامه مثبت بزنم یک روز زیاد شده میره. همچنان اگر دیگه شه بگیرم، مثلا ببین یک هفته کم میشه. 27 فوریه وقتی کلیک میکنم 20 فوریه میشه. 20 فوریه وقتی کلیک میکنم 27 فوریه میشه. یک هفته دیت چنج میکنه. و سیمش یک ماه را چنج میکنه. ببین فوریه وقتی که من کلیک میکنم جنوری میشه. وقتی کلیک میکنم چی میشه؟ فوریه میشه. کلیک میکنم مارچ میشه. یک ماه تغییر میکنه. از سال نیست. ما اینو میگیم در تاریخ 21 فوریه انتری میکنیم. پرتزاردر نمبر 4. درست است؟ که تاب پایین میریم از یک چیز دیگه انتقال میکنیم. دیو دیت چی وقت است که باید برای ما چی وقت بیاره؟ اینجا یک ماه ناشته است. ما یک دو هفتهش کم میکنیم. یعنی تاریخ 23 نه، یک هفته برش وقت میگیم. تاریخ 28. میم نمبر 1 یا دیو دیتش را سیم میگیریم، به خاطر که ما دیو دیتش برتنا میگیریم. خوب است، یک هفته برشان وقت میدیم. دیو دیت میم چی انتخاب میگیریم؟ مثلا میت، گوشت میگیریم. صحیح است؟ یس. این باید چی باشه؟ نان اینونتوری و چی آورده نمیشن؟ چی گفتن نمیشن؟ خدا کنه هستی نفهمیدیم مطلب. همون کارا میکنیم. امکان داره، امکان داره. مطلب چیه است که ما وقتی که اپرووال پرچه‌دار ناشته کردیم، اول خب باید پرچه‌دار ناشته کنیم. همین چیزا رو برای ما اجناس خریداری کردن. نه، اول برای اپرووال میره. وقتی که برای اپرووال نره هیچ تو خریداری بکنه، او باید اپروو بکنه که خریدارش باید تو پیسه میگیره، باز میره میخره.
اوکی حالا براتونم کارم میکنم خیر است. میم این آیتم اد نبود، نه آیتم میت اد نبود، به این خاطر ما میت انتخاب کردیم و ناشته میکنیم میت در بین قوس کیجی واحدش برای ما نشان میدن. این برای اینونتری آیتم. مثلا یک کامپیوتر ناشته میکنیم، سیک ناشته میکنیم، دو باز ماوس می باشه، کیبورد می باشه. بیاین که ما خود ما به دست توجه کنیم که چیزا میشه. اگه خیلی زیاد سوال کنیم باز از دست میمونه. صحیح دست خواندن نمیشه، گپ موجود لکچرکی میشه. حالا میم ببینین ما گوشت انتخاب کردیم اگر که قیمت ثابت داشته باشه. ناشته میگیم مثلا کیلوی 340 روپیه. اما اگر در یک دکان به یک قیمت، دیگه دکان به دیگه قیمت، بازارو نیست ما قیمت ناشته کنیم. باز میشه که استیمیت قیمت ناشته کنیم، مشکل نیست. ما 340 افغانی ناشته میکنم. صحیح؟ مربوط کدام اکانت میشه میت؟ فود. فود اند ریفرشمنت. درست است؟ این انتخاب میکنیم. اوکی. آیتم میت اد شد. چند کیلو میگیرن؟ 8. دوم چی را انتخاب میکنیم؟ برید. برید نیست، اد نیست. درست است؟ این ما یس میگم و نان انونتوری این ناشته میکنم. برید در بین قوس برید چی میشه؟ لاف میشه، نی قرص میشه، یک قرص نان میشه. و قیمت نان رو میبینید ثابت است. قیمت نان چند است؟ 10 افغانی است. در ناشته میکنم. این هم مربوط کدام اکانت میشه؟ فود اند ریفرشمنت. اوکی. چند دانه نان میگیریم؟ ما در 16 20 نفر هستیم در دفتر. 20 دانه نان میگیریم. سیوم چی انتخاب میکنیم؟ فروت. فروت هم ناشته میشه. yes. نان انونتوری و فروت. قیمت فروت ثابت نیست، یعنی ثابت نیست. این مربوط فروت میشه و اوکی. حالا میم مثلا فروت که انتخاب کردیم چی است؟ مثلا اپل گرفتیم، یعنی چند کیلو گرفتیم؟ 5 کیلو. کیلوی چند است؟ 120 افغانی. و آیتم چهارم ما چی انتخاب میکنیم؟ کولا. میشه با نام بیوریج اد کنیم. صحیح؟ بی و میشه با نام بیوریج اد کنیم. درست است؟ قیمت از این ثابت نیست یا ثابت است؟ نیست ثابت. میشه بوتن کلام میشه در بیوریج کلام میں انرژی میں هر چیز میں به خاطر قیمتش ثابت نیست. خب این ناشته میکنیم. بیوریج انتخاب کنیم. ناشته میکنیم چی؟ پیپ سی. چند دانه میگیریم؟ 20 نفر گفتیم هستیم، یعنی 20 دانه میگیریم. 20 پس 405. این انتخاب کردیم. برای وندر خود مسیج خاص نداریم. به خاطر چی؟ به خاطر که لوکال وندر از وندر نیست که سپلایر چی ما باش برای یک مسیج روان کنیم. رو خالی میمونیم. و این ناشته میکنیم فود آیتمز purchased for main office. این اگر پرینت کنیم ما شما این پرچیز که است main office باید یه میشه خود ما چینج کنیم. پرینت پریویو سه کنیم یا اپرووال پرچیز آردر است. این به این شکل میں छोटा این پرینت میکنیم پرچیز آردر را. سیو اند کلوز میگیم
برای کشیر پیسه می برای کسی که نفر خریداری از پیسه از پیش ما میگیره، میره خریداری میکنه، پس میاد پس که بلا وقت میاد یگان چیزا تغییر کرده، قیمتاش تغییر کرده، رو ما میخوایم ادجست بکنیم. پرچم‌دار ما اوپن است، حالا سیستم بر ما هیچ نمیشه، دیبیت و کردیت کدام رول خاص نداره که برای چی کرده باشه، اکسپنس تا دیبیت نشه تا ایو پاکت نشه نه. به این خاطر چی میکنیم؟ کنترل اف حالا بیایم پرچم‌دار ما پیدا میکنیم. درست است، کنترل اف ای بر ما می ترانزکشن تایپ انتخاب میکنیم، چی است؟ پرچیز آردر. درست است. و وندر ما چی بود؟ لوکال وندر. توسط وندر ما پیدا کرده میتونم لوکال وندر هنگامی که من انتخاب میکنم فاین کلیک هر قدر پرچیزدارایی که برام میگه لوکال وندر ناشته شده باشه کلش برام نشون میده. اما اگر من خواسته باشم که خاص بسازم میدم، مثلا هم یک دیت مشخص انتخاب کنم، ما شما تاریخ چند انتخاب کرده بودیم؟ 21 انتخاب کرده بودیم. فاین پرچیزدار که تاریخ 21 ناشته شده باشه رو برام نشون میده. این پیدا شد، دبل کلیک سرش میکنیم، اوپن میشه، اپرووال پیو است. حالا ما میخوایم که ادجستینگ پاس کنیم. اپرووال هارد کاپیش پرینت شده، امضای پروژکت منیجرم او وجود داره، به این خاطر ما ادجستینگ پاس میکنیم. نه پروژکت منیجر خاطر وقت نداره که ما ادجستینگ اینترینم با امضای او روان کنیم، به خاطر یک ترانزکشن قیمتش 3920 افغانی است او دو دفعه امضا بکنه، وقت خود ما امضای میشه اونجا بانیشه باید او امروز امضایش نمیکنه، بعدن صبح امضایش میکنه. به اون خاطر چی میکنیم؟ انتخاب میکنیم ادجستینگ پیو. این ادجستینگ آمد date everything is the same only there is some difference in prices. گوشت ما چند گرفتیم؟ کیلوی 340 افغانی برای زده بودیم، اما این مردکه رفته کیلوی 300 افغانی گرفته، 2400 شد. نان the same است، سیب کیلوی چند گرفته؟ کیلوی 110 افغانی گرفته و پیپسی پرایسش the same است. همون پیسه باقی مانده که بود او رو برای ما پاس میده، پیسه را از پیش کشیر میگیره و ایره پرینت میکنیم. ایره که پرینت کنیم به کدام شکل میه؟ چنجزه که آوردیم سیو میکنیم به این شکل میه، اینه به این شکل میه. میشه که یک سیگنیچر برای اد کنیم به نامش adjusted by، کسی که ادجست کرد باز از زیرش امضا بکنه. این به نظر من شاید بهتر به به این خاطر این کار را میتونیم. نه خوب من پرسیدم یو کنه او در هارد کپی خودت میبینی او قیمتش بود، قیمت بالا رو سیو نمیکنه، ادجستینگ به این خاطر است که مشکل حل شود. حالا وقتی که میبینم او فیکس پرایس برات نشون میده که دبل است، تغییراتی که آمده او در هارد کپی برات معلوم میشه که اپرووالی چیز بود چون استیمیت کاست بود و ریل کاست ریل اکسپنس چی است. این انتخاب میکنیم، میم در کجا میم این تغییر کمک یک چیز اضافه میکنیم در لیاوت دیزاین میم و پایین رایت کلیک اد تکست باکس adjusted by باردرش از بین میبریم. اوکی و اینجا میمونیمش. اوکی اوکی فرم ما جور شد، 7 کلوز و فرق بین receive inventory و interval against inventory ای و ای چی است؟ interval هم دیروز خواندیم یعنی interval که از دایرکت هنگامی که اکسپنس بر ما جوره بل میره ما او را اینتربل میکنیم چون بل بر ما رسیده میباشه، اینتربل میشه، ریکارد میشه در سیستم ما و پیمنتش میکنیم. اما اگر یک سپلایر داشته باشیم که بر ما ایتم آورد، ایتم ها رو بر ما دفتر آورد اما بل نآورده کدش، به او خاطر باز ما او را ایتم ریسیو میگیم، ریسیو ایتم اونلی رو انتخاب میکنیم و سباش وقتی که بل آورد باز اینتربل میکنیم. صحیح؟ اینو ما کار نکردیم پرکتیکلی، حال کار میکنیم. خیر است. خواهی رو اینتربل میکنیم، اینجا اکانت پیبل ها رو میبینیم مربوط کدام میشه؟ مربوط اکانت پیبل AFN میشه. درست است، انتخاب میکنیم. به او خاطر نام وندر ما چی بود؟ لوکال وندر. اوپن پرچیز آردر exist yes، پرچیز آردر نمبر 4 است، این انتخاب میکنیم. اوکی این نشته میکنیم پیو نمبر 4 و دیو دیتشم تاریخ چند است؟
دیو دیتش تاریخ 23 میگیریم. یعنی یه انتخاب میکنیم چی انتخاب میکنیم؟ چی نوشته میکنیم؟ food items این terms این از بین میبریم. این کدام ترم چی نداره، کدام ترم چی میگه، ترم خاص نداره. نه ترم چی کار میکنه؟ حالا من براتون میگم. ترم این است که ما دیسکانت ریسیو میکنیم. در یک پرچه بعدی رو براتون چی میگن که پرکتیکال شما بفهمید ترم چی رقم استفاده میشه و موارد استفادهش چیه. اینجا ببین بل ریسیود این تک مارک شدگی است. وقتی که ما این بل کلیک میکنیم بل ریسیو تک مارک شدگی است و اینجا نوشته است چی؟ بل. اما وقتی که آیتم اونلی میباشه را انتک میکنیم اینجا نوشته میشه که آیتم ریسیود. این فقط یک رسید است که ما به دکاندار میدیم که آیتم های تو ما رسید شده. هنگامی که بل بیاره بازی اینتر بل میکنیم. صحیح است؟ حالا بل آورده، بل چون خودم نفر خریداری کرده از بازار رفته بل آورده، اینو انتخاب میکنیم. اینو نوشته کردیم. کلاسش چی است؟ مین آفیس 7 کلوز و پرچه‌دار دیگر ریکارد میکنیم. صحیح؟ اینو پیبل نکردیم. خیر است میمونه. وندر که ما پیش سودا میگفتیم چی بود؟ نه دیگه وندر نداریم بدون لوکال وندر. نیست. صبور رئیس تو نشده. رئیس تو نمیشناسیم. مثلا یک وندر می باشه در بعض دفترها و نورمالی که یک دکاندار قرارداد میکنه، یک سبزی فروش می باشه، یک سوپرمارکت می باشه. مثلا فایننس سوپرمارکت است. فایننس سوپر مارکت افغانی هات کویک مین آفیس اپرووال انتخاب میکنیم. date 21st PO number 5 due date 22nd number 1. که فایننس ما قرارداد میکنیم که هر روز در دفتر ما باید چی بیاره؟ ما برش لیست میتیم که مثلا ترکاری است، میوه است، گوشت است، چیزی که ضرورت است دفتر، حتی نان خشک است، او بر ما دلیور میکنه و در هر چیز 10% چارجز خود میگیره. یا مثلا چیزایی که فیکس است اما یگان چیزا رو سر ما کمک قیمت میفروشه. این کارا میکنه. حتی بعضی‌ها با نرخ بازار میاره. دیگه من نمیفهمم که او فایده چیش میباشه، این وزنش کم میکنه یا چی رقم میکنه. ما که فایننس سوپر استور میت یک قرارداد داشتیم که عباس سوپرمارکت در کارت 4 که از یک قرارداد داشتیم، یک دفتر کار میکردیم، اون طرف نزدیک بود. ما براشون تلفن میکردیم، توسط تلفن بر ما کل چیزا رو خودشان دلیور میکرد. باز بل اگه آوردن این بود، باز بل سبا بر ما میاد، بزرگ ما چی میکردیم؟ اینتربل میکردیم و پیسش براشون در اخیر ما پیمنت میکردیم. اینا نمیکردیم که پیسا پیمنتش ایوری دی بکنیم. در اخیر ما یا twice a month در یک ماه دو بار ما پیمنت از اون میکردیم. یک سپلایر ما بود، یعنی یک سپلایر بود که ما که قرارداد امضا کردیم، ما باید از خودت از دیگه که سودا نمیگیریم، با شرطی که آن تایم و کوالیتی که ما میخوایم همون کوالیتی رو بر ما بیاریم. حالا ما همین چیزا رو از این میگیریم. میگی گوشت میگیریم قیمتش 340 افغانی در حال 300 از در بازار، این بر ما 340 افغانی سودا میکنه. به خاطر که میگم ما براتون بدون استخوان میارم یا مثلا چربای اضافه کیش دور میکنم، این چیزا رو ما هم کارش قبول داریم. 7 کیلو گوشت میگیریم. دوم چی است؟ برید است، بیوریج است. مثلا ما چی میگیریم؟ ما جین سینگ انرژی درینک. خب 20 نفر هستیم، نفر یک دانه میخوایم. دانه چند است؟ جنسینگ 40 افغانی است. و سیم چی است؟ فروت مثلا سم 3 چیز پیش میخوایم. صحیح؟ فروت میخوایم. ما 3-4 رقم میوه خواستیم، به این خاطر کوانتیتیش یک ناشتا میکنیم و اماونتش ناشتا میکنیم 980 افغانی. حالا شما ببینید 3 جنس ما از فایننس گرفتیم 4160 افغانی شد. میموری انتخاب میکنیم.
food items purchased for main office. ये print میکنیم एक vendor هم واسه که برای یک مسیج بدیم. Thank you for your on time service. Save and close. ginseng یک برای ما اسپلینگ چک میکنه. این ما میگیم اد کو و انرژی نمیشه که اسپلش رانگ باشه. اوکی. این مرده که برای ما سودا رو آورد اما بل نآورده. به این خاطر ما این انتخاب میکنیم. ایران انتخاب میکنیم. این receive inventory with bill این انتربل است. اما receive inventory without bill این انتخاب میکنیم. ببین all received item received only نوشته میشه. این چیز است فقط پروسس کم میشه. این چیز نوشته میشه. account payable ما دیبت میشه اما بل باقی داشته این باشه. به این خاطر ما چی انتخاب میکنیم؟ نام وندر ما چی است؟ فایننس انتخاب میکنیم. yes. پرچه‌دار انتخاب میکنیم. نمبر 5 اوکی. date 21st است و چون بل نآورده به این خاطر دیو دیت اینجا نآمده. میبینید چون بل نآورده. ریفرنس نمبرش نوشته میکنیم مثلا PO نمبر 5 اینجا نشان میده برمانی PO نمبر 5 و میموش میبینیم که receipt items bill to follow. این میموی است که آلردی کویک بوک نوشته کرده و این بهترین میمو است. این سیو اند کلوز میگیم. در تاریخ 21 آیتم بر ما و در تاریخ 22 بر ما بل میره. به این خاطر ما چی رو انتخاب میکنیم؟ این رو انتخاب میکنیم. enter bill against inventory. چیزی که در گودام آورد استور کیپر ما ریسیت شد امروز بلش آورده. این انتخاب میکنیم. نام وندر نوشته میکنیم فایننس. اتومات بر ما میگه که نمبر 5 بود. تا آیتم میشه ریسیت شد و بلش تا ریسیت نشد. اوکی. میبینیم که آیتم هایی که ما خواستیم کلش است و در اینجا اینا بیل دیو نوشته شده. درست است. بیل دیو از چی وقت است؟ تا تاریخ 3 مارچ باید ما ریپیمنت بکنیم. چند روز وقت داریم. یعنی به این خاطر ما میایم بر از این ترمز میتیم. فایننس بر ما میگه اگر شما مثلا از 10 الی 30 روز در ظرف 10 الی 30 روز برای ما ریپیمنت کردین ما بر شما 2% دیسکاونت میدیم. این نوشته کرده که دیسکاونت دیت اگر تا تاریخ 3 ما پیمنت کردیم چون تاریخ 21 است یعنی تا تاریخ 3 پیمنت کردیم دیسکاونت چی میشه؟ اپلای میشه برای ما دیسکاونت میده. کلاسش چی است؟ مین آفیس. میمو food items purchased for main office و save and close. yes. اوکی. این سیو شد. حالا ما میم پیمنت هزینه میکنیم. روزی که برای ما انتخاب کرده بود 5 مارچ بود. از اون پیش ما پیمنت میکنیم که مستحق دیسکاونت شیم. اینجا میم اکانت پیبل خود انتخاب میکنیم. چی بود؟ اکانتس پیبل بود. برای ما نشان میده که ما 2 اکانت پیبل داریم. پیو نمبر 4 و پیو نمبر 5. پیو نمبر 4 پروکیورمنت افسر خود ما خریداری کرده. نعمت الله بوده نه؟ نعمت الله خریداری کرده. و اینا فایننس برام آورده. ما از فایننس تا پیبل میکنیم. تنها از فایننس تا. این انتخاب میکنیم. این برای ما نشان میده. ببین سابجکشن دیسکاونت میگه اگه سابجکت میگیری 83.20 افغانی تو مستحق دیسکاونت هستی. 2% دیسکاونت ازی همه قدر میشه. ما میخوایم این اپلای کنیم. دیسکاونت از پیش ریکوست کنیم. از پیش بگیریم. با این خاطر چی انتخاب میکنیم؟ ست دیسکاونت. به خاطر که در تاریخ 21 بر ما آورده در تاریخ 3 ما پیمنت میکنیم. در حالی که تا 5 مارچ ما وقت داریم. به این خاطر ما چی میکنیم؟ این انتخاب میکنیم و اماونتش 83.20 است. ما فکس 83 میگیریم اشاریش از بین میبریم. 83 را انتخاب میکنیم و دیسکاونت اماونت اکاونت ما یک اکاونت اد کردم. اوکی. یک اکاونت اد کردم به نام چی؟ به نام دیسکاونت ریسیفد. تایپش اینکم است. کدش 4320 است. این انتخاب میکنیم و دیسکاونت کلاسش چی بود؟ مین آفیس بود. یعنی
مین آفیس. دن. حالا ببینین چند باید برای پیمنت کنیم؟ 4077 افغانی و 4077 افغانی را عنایت الله خان برای چی میکنه؟ پیمنت میکنه. و ای تو پرینت باز نمبر نمی، اگر اساین چک نمبر را بگیریم باز میشه که برای هم یک ریفرنس نمبر بدیم. پی the selected bills انتخاب میکنیم، اینجا برای ما نشان میده. نمبر هم میگیم پیو نمبر 5. اوکی دن. اوکی حال ببینید ما دیسکاونت ریسیو شدیم. فهمیدیم چی رقم دیسکاونت ما گرفتیم؟ ترم، مطلب ترم فهمیدیم که ترم از دایلوسی باشه ای باشه استفاده شه. آخو نظر به معامله کردن، معامله خود دکاندار کرد میکنه. اوکی حالا اگر ما شما کویک ریپورت هم ببینیم برای ما نشان میده. ما اگر خواسته باشیم ریپورت فایننس تا ببینیم، اگر خواسته باشیم ناصر خان، ناصر بودی؟ اگر خواسته باشیم که راپور فایننس تا ببینیم، بالانس فایننس چقدر است، پیسه سر ما مونده از ما سر از اون مونده، باید از کجا ببینیم؟ از کجا باید ببینیم؟ از این میبینیم، یعنی از وندر سنتر. اینی وندر سنتر است چیزایی که مربوط به وندر میشه. یعنی سر از این کلیک کنیم در اینجا بر ما ببینیم وندرها رو نشان میده. صحیح است؟ اینجا بر ما وندر رو نشان میده. فایننس سوپرمارکتی که انتخاب میکنیم اینجا بر ما بالانس نشان میده. اینجا بالانس انتخاب میکنیم، بالانس دیتیل بر ما نشان بالانس چیه؟ 0 است. این بیل است نمبر 5 4160 افغانی میشد. صحیح است؟ دیسکاونت بر ما داد 83 افغانی و بیل پیمنت چک ما پیمنت کردیم برش پیو نمبر 5 4707 افغانی برش دادیم. بالانسش چی است؟ 0 است. صحیح شد؟ به می ترتیب کل وندرها رو بر ما نشان میده. ببینید انصاف فهیم فرنیچر بر ما نشان میده. بالانس از 0 است به خاطر که ما کل پیمنت اجرا کردیم. اگر خواسته باشیم که نه تمام ترانزکشن هایش ببینیم، حالا انتخاب میکنیم ترانزکشن بر ما نشان میده که جورنال نمبر 5 این ترانزکشن است که از این محتوای این معامله را انجام دادیم. به می ترتیب ایت سولوشن هر چیز خواسته باشیم وندر از این راپور اجرا میدیم. حالا ببین لوکال وندر 3550 افغانی ما چی هستیم؟ 1000 لوکال وندر هستیم. این بر ما کل ترانزکشن هایی که در لوکال وندر ریکارد شده پیو نمبر 3 و 22 و 2 4 این کلش برای ما نشان میده. اما اگر خواسته باشیم تنها بالانس ببینیم در شو میم و اینجا چی انتخاب میکنیم؟ بالانس دیتیلز. این انتخاب میکنیم برای ما نشان بالانس چقدر است؟ 3550 افغانی است. حال ما میم برای پیمنت میکنیم، کلش پیمنت نمیکنیم، کم پیمنت میکنیم. از طریق منو بر از کجا بریم؟ از وندر و انتر بیل خوش شده پیبل وندر پیبل انتخاب میکنیم. اکاونت پیبل اینجا بر ما نشان داد. این انتخاب میکنیم، کلش پیمنت نمیکنیم، چند برش پیمنت میکنیم اینجا نشان میدیم اماونت تو پی 3000 برش میدیم 550 افغانیش میمونه 3000 میدیم. اوکی دیتاری پی میکنیم دن. حالا ببینید بالانسش چند شد؟ 550 افغانی به خاطر که ماینس 3000 این نشان داده شد. سیو میکنه نباید زیاد پی کنیم، باید در ادوانس ترک کنیم، رو برش ادوانس میدیم. حالا ببینید مثلا ما ادوانس از پیش ما کی میگرفت؟ نعمت خان میگرفت. حالا قرضدار است یعنی خلاص است ادوانس. بنک ببینیم در این میم در کجا میم؟ در ادوانس میم آفیشال ادوانس زون 0 است، خلاص شد. حالا ببین برای ادوانس پیمنت میگیریم، خریداری میکنه، پیسش از ادوانسش باید کات شه. یک خاطر پرچیزاردار است که ما برای استیمیل میدیم امروز روز خلاص میگیم. یکی است که برای ما پیسه میتیم در اخیر هفته حسابی میگم. در این خاطر ادوانس زیر باید ما چی ریکارد کنیم؟ در جورنال ریکارد کنیم به خاطر که ما ترک کرده بتونیم و ریپورت چک کویک دیده بتونیم. مگر برای ما پرچیزاردار میتیم باز نمیشه که ما توتال اجری ببینیم برای ما چند پاتیم، چون پرچیزاردار اوپن می باشه او اینترنلی چی شده نمیشه، داخل شده نمیشه کویک. به این خاطر چی میکنیم؟ ما برای خود ادوانس میدیم. صحیح جنرال جورنال اینتری پاس میکنیم در تاریخ
23 نه ان تاریخ فکر کنم تاریخ 3 تا از پیش ما ادوانس گرفتی صحیح است ارجس اینجوری از بین میبریم چند گرفتی از پیش ما آفیشال ادوانس باید انتخاب کنیم صحیح است آفیشال ادوانس 40,000 افغانی ادوانس پیمنت فور آفیس چیزز بجنیم نیامد بکنیم انطلاع بود و پیسه کی میده بلش کاش نه بلی بل در پرچیز آردر است یا اگه ما کدام کستومر انتخاب کنیم یا برای کدام کستومر بدیم بازی رو برای ما نشان میده که بلی بل هستیم ما یا نیستیم بلی بل اینه میگه تشریح نکنیم براتون بلی بل اینه میگه که در خود دفتر فرض کنیم بعضی استفای خارجی است یا مثلا دایرکتر است یا پر منیجمنت است نفر خریداری رو میگه یا که خود دفتر قرارداد میکنه که ما خود در اخیر هر ماه ماش میگیریم اما در جریان ما وقتی که ما میمان داشتیم باشیم از خاطر سکیوریتی ما بیرون رفتن نمیتونیم و چنج پیش ما نمیباشه نفر خریداری شما بر ما خریداری بکنه هر قدر که ضرورت شد و در اخیر ما چی کنه او رو سر ما اینوایس کنین ما او رو براتون ریفند میکنم پیسه صحیح او پیسه بلیبل میباشه برای ما قابل مجرا میباشه باید رو ما بل کنیم بوجود حساب چی ما نمیه اکسپنس خود ما نمیه اگه 10,000 سودا میخره و 2,000 دو پرایوت اکسپنس کدام منیجر است 8,000 در ریپورت ما نشان میده در اخیر ما وقتی که ما در اینوایس میریم تایم اند کاست انتخاب میکنیم اونجا میبینیم برای ما نام منیجر که انتخاب میکنیم نشان میده که 2,000 افغانی قرضدار است برای چی خریده شده تاریخش نشان میده اماونتش نشان میده کار میکنیم براتون ما اگه پیر ادوانس میدیم بازی خریداری میکنم همین عملی کار میکنیم این پرینت میکنیم کلوز میکنیم مردا که 40,000 افغانی از پیش ما ادوانس میگیره حالا میبینیم خریداری میکنم کجا میم پرچیز آردر میمونی پرچیز آردر ریکارد میکنیم دیگه ببینید منوی کاستومر داریم یعنی دیگه کاستومر باز نام از انتخاب میشه ببینید یا خود فایننس نمی لوکال وندر است نعمت جان میره میشه که لوکال وندر از بین لوکال وندر باشه لوکال وندر برای کسایی باشه که اگر من خریداری میکنم خود خریداری میکنی رئیس خریداری میکنه یا خود اونر بزنس خریداری میکنه این افراد خریداری میکنه میشه که لوکال وندر انتخاب شه و بالاخره بر ما پیمنت کنیم اما خود که خریداری میکنیم میشه که ما ناشتا کنیم که پریکیورمنت الله درست است پریکیورمنت نعمت الله انتخاب این تمام خریداری که خودت میکنی تا ما باعث وندر انتخاب میکنیم و کلش نمیشه وندر شه پریکیورمنت نعمت الله انتخاب این وقتی که ما خواستم باشه که تو چقدر خریداری کردی خیلی با آسانی بتونیم که ریپورت خودت بگیریم که این ترانزکشن ها کلش خودت خیلی صحیح مین آفیس انتخاب میکنیم و اپرووال صحیح تاریخی چند تاریخی 10 نمبر 1 میت این برای آفیس گرفتیم مثلا 13 کیلو میموندار هستیم خب نمبر 2 چی میگیری مثلا چی میگیری یک چیز خاص میگیری یعنی چوسکی نه رئیس کیک میگیریم یعنی کیک میگیریم مثلا پارتی کیک میگیریم یعنی کیک چی رقم نوشته میشه کیک میگیریم یس نان اینونتوری و گوشت پختمش خام خوردن کیک بازار که چای میگیریم کیک درست است ما این کیک برای منیجر میگیریم صحیح از خود رو ناشته میگیریم چی پارتی کیک یعنی یک پارتی داره یعنی یک کیک کلان میگیریم برای این برای ازو میگیریم یک دانه کیک میگیریم یا 2 دانه کیک میگیریم هر کیک قیمتش است 1120 افغانی این یک کاستومر انتخاب میکنیم صحیح نام منیجر ما چی است
نان پرایوت منیجر میستانم چینه عبدالله کسی نه، این پرسنل خارجی ما هست. خب عبدالله این انتخاب میکنیم. ببینید باعث چی است؟ باعث کاستومر است دیگه، به او خاطر اد میگیم. این دو سودا رو ما گرفتیم. این ناشتا میکنیم چی؟ میت اند کیک پرچیز. اوکی سیو اند کلوز. این میم اینتربل میکنیم. اینتربل چی بود؟ پروکیورمنت نعمت بود. یس انتخاب میکنیم. اوکی پیو نمبر 6 و amount is the same. main office good items purchased. اوکی و سیون آل بینین بلیبل فعال شد. فهمید مطلب بلیبل انجینر صاحب؟ این بی بلیبل تک مارک است. به این معنی که اید ما بر دفتر نخریدیم، این پیسش از عبدالله پس میگیریم. این به این خاطر بلیبل است. بل میکنیم سرش. آل بینین سیو اند کلوز. من ایرش تو سرش بل میکنم. میم دا کجا؟ دا اینوایس. داخل ما ایرو باید ما برش اینوایس کنم. اینوایس کلیک میکنم. این دیزاینینگ که ما شما خواهیم فارمتینگ برای پرچیز آردر، اینوایس ما این چیز است. همین تو دیزاین میشه. همون تو لوگو اد میشه، همون تو رینیم میشه، همون چیزای ضروری است شما او رو خواندین. این انتخاب میکنیم. نام کاستومر ما چیست؟ نام کاستومر ما چیست؟ آفرین عبدالله است. عبدالله رو انتخاب میکنیم. اتومات بر ما این میسیج میاد. The customer or job you have selected has outstanding billable time on cost. صحیح؟ outstanding است. تا بر ما پیمنت نکرده. به این خاطر این آپشن اولش است select the outstanding billable time and cost to add to this invoice. این اگه انتخاب کنیم چیزی که ما برش مصرف کردیم امور بر ما نشان میدن. اوکی میکنیم. چی بود؟ آیتم بود. آیتم بود. آیتم انتخاب میکنیم. ببین که ما آیتم میه کیک 2 دانه گرفته شده است. صحیح؟ در این تاریخ خریده شده و قیمتش 2240 افغانی است. ما این انتخاب میکنیم و اوکی. اینو ببینیم کی آمد. فهمیدین؟ این کویک بوک بر ما اتومات کالکولیت میکنه. این آسان است. یک دانه است. فکر کنید ظرف ما 10 15 منیجر خارجی داریم. یک کمپانی کلان است. هر کدامش همین بر ما فرمایش میدن و یه از طرف کمپانی مکسب شده که قرارداد کردشن. در اخیر ما این وایس با خودت میگنی و باز قدر دیگه میفهمی که چقدر آسان است برات. بدون از اینکه تو ورقا رو بپالی و کدام جای دیگه کتابچه داشته باشی. خیلی باسن تایم اند کاست فکر میکنم ما همین تو داشتیم. یک پروژه بود در کل ولایت افغانستان بود. مین آفیسش در روبروی لیسه بی بود. پروژه سوادآموزی بود و یک پروژه دیگه هم بود اردی ملی ترینینگ میدادیم. باز در هر ولایت ما نفر داشتیم. منیجرای ما قضیه بود که برای هر ولایت یک منیجر بود. بسیار زیاد. باز اکسپنس ما زیاد بود. مارکتینگ هم بود، دیزاین هم بود و لیتریچر. در اونجا باز ما در اخیر هر ماه اینوایس میکنیم. بازی بر ما خیلی آسان بود. اینوایس میکنیم و پیسه‌شون میگرفتیم. اینو در مین آفیس ثبت میکنیم. در اینکم مین آفیس اینوایس ناشته کردیم. میشه که ما که منیجرای قرارداد کرده باشیم ما اینو برات میخریم، اما وقت پروکیورمنت آفیسر ما گذاری میشه. تیل موتر که مصرف میشه به خاطر آوردن سودا. ما 15% سرویس چارجز از پیش میگیریم. او قبول داره میگه صحیح. به این خاطر ما چی میکنیم؟ آیتم نمبر آیتم کوانتیتیش 1 است و اینجا ناشته میکنیم سرویس چارجز. یک آیتم اد میکنیم. اینکم آیتم اد میکنیم. در اینوایس خود اکسپنس آیتم اد نمیشه. به این خاطر باید اینکم باشه. یس سرویس انتخاب میکنیم. این ناشته میکنیم که 15% سرویس چارجز فار private expenses. درست است؟ در چهار تا فکرانو میشه که یک آیتم اد کنیم به نام other income. other income set up میگیم. تایپش اینکم است. نمبرش باید از چند شروع شه؟ از 4. 45200 نوشته میکنیم و اوکی میکنیم. خودش باید مین اکانت باشه. اوکی 15% 11 15% 22 40 چند میشه؟ این میشه 15% ش بکشیم. نوشته کنیم که 22 40 ضرب 0
پوینت اتومات نمیکنه کار کنید 0.15 اوکی خلاص این برای ما کشید سرویس چارجز ما را این برای ما اینکم است این میشه برای یک مسیج بدیم که all work is complete و میشه که چی کنیم میشه بدیم که private expenses of Mr. عبدالله سیون کلوز عبدالله را اد میکنه کویک بوک خود ای آل عبدالله بر ما چی است پیبل است اکاونت ریسیویبل است عبدالله باید پی کنه و ریسیویبل ما زیاد شده حالا اگه بیایم مثلا ریپورت اکاونت ریسیویبل ببینیم در ریپورت میم و کستومر اند ریسیویبل دیتیل انتخاب میکنیم بر ما نشان میده عبدالله چقدر پیمنت کنه باید 2576 در حالی که ما مصرف کرده بودیم 2200 چند که رزی سرویس چارجز هم ارد شده به این خاطر قدر پیبل است 611 است پیش بریم یا بس کنیم بس است سبا از یاد نره بازی مرحله را میخونیم چطور ریسیو پیمنت میکنیم و چطوری کارت دیپازیت میکنیم پیسه که از عبدالله گرفتیم